خیلی خسته به نظر میرسی. مادر حاضر شده؟ اون که داره عروس عزیزشو حاضر میکنه. خب خیلی ساده است. داره مثلا فرصت میده شما دوتا با هم وقت بگذرونی. زرین، تو ذره‌ای هم ادب نداری. تو داری فراموش میکنی در کنار مادر شوهرت اون خالتم هست. به نسبت و روابط احترام بذار. فقط من احترام بذارم؟ احساساتم اصلا مهم نیست؟ کدوم احساسات؟ از چه احساساتی داری حرف میزنی؟ تو اون زنی هستی که هر وقت براش کاری میکنم بازم خوشحال نمیشه. تو اصلا خوشحال بودن رو یاد نگرفتی. واسه همین هیچ وقت از هیچ کس راضی نیستی. دفاع کردن از حقم ناراضی بودن نیست. حق خودتو خوب به یاد داری. اما مسئولیت چی؟ تو گاهی یه نگاه به خودت انداختی؟ کدوم مسئولیت تو به جا آوردی؟ من هیچ وقت مسئولیت خودم رو به جا نیاوردم. هیچ وقت برات کاری نکردم. باشه تو اینجوری فکر کن. معلومه. شما اعصابتون خورده؟ به هیچ وجه. پس یا چشمای من دروغ میگه یا قیافه شما. تو سریع حاضر شو. منم لباس عوض میکنم میام. برای من که هیچ وقت زمان نداشت، اما داره تارا رو برای شام میبره بیرون. اینا همش توی تقدیر تو بود زرین، اما زبون درازی و صبور نبودنت اینا رو نصیب اون کرده. بیخیال مامان، هرچی توی تقدیر آدم باشه اون هیچ جا نمیره. توی دل فرهان از اولم برای اون یه حسی بود. اینطور حرفای بیجا و بیهوده نزن زرین. دختر آخه تو چرا میخوای زندگی تو با دست خودت نابود کنی؟ بعد از این همه اتفاق هنوزم داری اونجا زندگی میکنی. تو زن اونی. مرد همیشه به واسطه عشق و محبت شکست میخوره. تو کنار اون باش، هر جا رفت دنبالش برو. اون وقت ببین که چطور به سمت تو برمیگرده. من دیگه هر کاری کنم هیچی تغییر نمیکنه. تو یه بار به حرف من گوش بده، یه بار دیگه به پیوند ازدواجت شانس بده. هرچی من میگم همون کارو بکن دخترم. باشه، من تلاشمو میکنم. آفرین دخترم. خداحافظ. الان زیباتر به نظر میرسی. من به اتاق مادر میرم.
یه پاستای مخصوص، یه بیف تندار و یه کباب مرغ. نوشیدنی چی میخوای؟ همینا، ممنونم. تو قبلا با آرمان اینجا اومده بود گره؟ شما از کجا فهمیدید؟ دارین کجا میرین؟ به این میز بیا. میدونی چیه؟ آرمانم همینجا میشست. خیلی عذر میخوام فرهان. من نباید از آرمان حرف میزدم. نه اصلا مشکلی نیست. در واقع خیلی خوشحال میشم در مورد آرمان با هم حرف بزنی. دارین راست میگین؟ آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. سلام علیکم. علیک سلام. سفارشتون چیه؟ الان سفارش دادیم، ممنونم. درسته. شما میدونید این گارسونی که اومد، این گارسون مورد علاقه آرمان بود. همیشه صداش میزد. همین پسر؟ آره. ما یه بار اینجا اومده بودیم، روی اون میز اون طرف نشسته بودیم، اما من به آرمان گفتم که میخوان روی این میز بشینم و اینجا قبل از اینکه ما بیام یه زوج نشسته بود. شما که آرمان خوب میشناسی. همین که این حرفو زدم پا شد و به اون زوج اصرار کرد که با ما جاشونو عوض بکنن. اون زوج قبول نکردن، گفتن ما اینجا از اول بودیم، چرا باید پشیم؟ اما آرمان کوتاه نیامد. این گارسون رو برد یه گوشه و نمیدونم چه داستانه بیهوده‌ای براش تعریف کرده. اون زوج رو مجبور کردن از اونجا پا بشه. آرمان همیشه حواسش به کوچکترین خواهشای من بوده. من هیچ وقت نیازی پیدا نمی کردم که حتی ازش چیزی رو بخوام. مردم راست میگن. زن و عشق اولشون رو هرگز فراموش نمیکنن. من معذرت میخوام فرهان، اما لطفاً از حرفایی که الان زدم ناراحت نشو. نه مشکلی نداری. همین الانم بهت گفتم تاره که من از حرفات ناراحت نمیشم. تو هر وقت بخوای میتونی از آرمان صحبت کنی، هر وقت بخوای.